یه شب میگذشتم من وقتی میام، خیلی وقتا از کمربندی میرم، خیلی وقتا از داخل شهر میام، از این بغل قبرستون میام داخل، اینطوری سر فلکه میرم بیرون. یه شب برخورد کردم با 3 تا، جزاکم الله خیر، اجماعاً یک صلوات محمد. برخورد کردم اتفاقا با یه موتور سوار، 3 پشت سوار بودن. از قبرستان که رد شدم، اینقدر این جوان حرفه‌ای بود و توانمند بود، هنرنمایی کرد، من ازش سبقت نگرفتم. بعضی موقع چرخ عقب موتور چرخ چرخ میکرد از عقب و خیلی سخته، بعضی موقع جلو، اصلا موتور تو دستش مثل یک حلقه بود، اینطوری میچرخون، جثه هم نداشت ماشاءالله، ولی عجب هنری داشت. یعنی موتور همینطوری میچرخون، آهن، گوشت و پوست و استخوان، آهنو یه بار عقبش بلند میکرد، یه بار جلوش بلند میکرد، یه بار. این چیه دیگه؟ این چه عجوبه است ماشاءالله. من مقابلش رسیدم، یه عرضده هم کردم، خیلی خوشحال شد. حالا تصور بکنید امثال اینا چقدرن تو بندر عباس. کسانی که بندرم میدونن بعضی موقع جهت مخالف موتور چرچخ از سرای هتل هما تا چه؟ تا سر فلکه، جلو و ماشین همجور داره میره نمیفته. اونایی که میرن دریا قاچاقچی هستن. جفت 200 با بنزین میدونی چه کار میکنه؟ جفت 200 با بنزین تو تاریکی و دریای پرتلاطم، نیروی انتظامی بیرون نمیره، گشت ویژه بیرون نمیره. 2 تا جوان پشت این جفت موتور و 200 از اینجا بلند میشه، این گلف اونجا میشینه، میرن برمیگردن. اگه شب 10 سرویس هم بکنن خسته نمیشن، ولی وقتی برای نماز شد آخ کمرم. برای کار خیر شد نه. همچی هنری در مقابل یه نخ سیگار شکست خورده. سیگار با سر انگشت اینطوری له میکنید. چطوری نمیتونه سیگاری که با کاغذ له بکنه ولی آهن رو تو دستش اینطوری مثل موم داره میچرخونه؟